درود بر شما، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. این سری با والکترو بازی رد دد ردمپشن. خودم می‌خواستم حتما این بازی رو تا انتها بازیش کنم و خب حیف دونستم که والکتروش نکنم. خیلی واسم جالب و جذاب بود و به هر حال کلی منتظرش بودیم دیگه. و خب برادران زحمتکش گیمساب سریع این بازی رو فارسی سازش کردن و خب دیگه فوق‌العاده تر از فوق‌العاده شد. منتها که این فارسی سازش، حالا من فارسی سازش رو خریدم، منتها فارسی سازش یکم فعلا باگ داره. قرار شد که یه سری آپدیت اونا بدم بهش، ولی خب اوکی. مثلا اینجا رو ببین، این فارسی شده، اینا فارسی شده، بعضیاشون فارسی نشدن. فونت انگلیسیش یکم بد شده، ولی خب مهم اینه که فارسی بشه، بهتر آدم. حالا میشه یه سری چیزا رو با انگلیسی بفهمه، ولی خب هیچ فارسیه نمیشه. بدون هیچ تلف کردن وقتی بریم که این والکترو رو شروع کنیم. امیدواریم که خیلی خوب پیش بره. اوکی، تقریبا بکنم یه 10 سالی گذشته از ماجراهای رد دد ردمپشن 2. در واقع تو داستان بازی رو دارم میگم، الان 10 سال آینده است و جان مارسون رو داریم. ببینیم که چه اتفاقی افتاده. ماشین داریم وارد عصر مدرن میشیم. اخبار جدید مراقبش آقا. همه چیز در مورد گنگ بیل ویلیامز. حالا اینا رو داره اون پسرک اخبارگو داره میگه. نورپردازی بازی نسبت به نسخه‌های کنسولی اونا خیلی بهتر شده. پینکرتونا داداشمونو سوار قطار کردن و فرستادنش. حالا نمیدونم قراره کجا بره. خوشحالم خانم دوش، بالاخره داره تمدن وارد این سرزمین وحشی میشه. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we helped the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. زیرنویس هم هست دیگه. حالا یک جلوتر. Do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? That hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. دارم در مورد همین هفت‌تیرکشا و گنگسترها و اینا حرف می‌زنن که دیگه دورشون به پایان رسیده. Not only do people now have motor cars, father, but I heard that pretty soon we will be able to. شنیدم که مردم به زودی میتونن پرواز کنن. No, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. توی ایالتمون چی یه نفر تونسته که هواپیما ماشین رو به پرواز در بیاره. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. یه سری صحبت‌های عامیانه است دیگه. This state should not be ruled by such a disgusting family. A family
without class. یه خانواده بی The کلاس. Johns family have made a lot of money. خانواده and he has جانز. a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything. There are خانم many بوش things that پول همه money چیز cannot نیست. buy. خیلی چیزا رو It seems نمیشه با that پول money خرید. can buy voting. اما ظاهرا رأی رو میشه خرید. رأیگیریه. انتخابات آمریکا هم که تموم شد. My dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization. دخترم ما رو واسه انتشار صحبت‌های خدا به اینجا آوردن. we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. هیچ کنانس بدار. گاهی نمیتونم بین اعمال از روی عشق و از روی نفرت تمایز قائل بشم. اکثرا یه جور به نظر میاد. It is confusing, but you only have to ask me. هیچ کننده است. بابایرم تایید Well, میکنه. here we are, Mrs. Bush. Armadillo. آرمادیلو. این زیرنویساشو حالا من میرم توی تنظیماتش یکم فکر کنم میشه بزرگترش کرد که زیادم نخوام بخونم از روشون. شما هم خودتون بهتر میتونید متوجهش بشید. Go to the salon. یعنی توی یه ویدیو دیگه با هم دیگه دیدیم دیگه. اوکی گفته که برو به سالن. برو ببینیم سالن چه خبره. آقای مارستون بیا اینجا. مثل که با این یارو قرار داشتیم از قبل. شما باید جان مارستون باشی. یه وقتایی من جیکم. بکنم اشاره کرد به بیل ویلیامسون. یه دوستاتون اینجا از پارو بیرون زین کردم. من این زیرنویسی رو یکم بزرگترش کنم. انگار اعمال نشده واسه 1 مینیت. نمایشگر تا آخر ببرمش. اصل کیه؟ آها بزرگتر شده. به این مسیر خروج از شهر آروم برو. بایسته ببینم کیبورد اسپرین آن ویکل. میخواسته دژ رو ببینیم. آره بریم یه دژی رو ببینیم اینجا دیگه. Who said I was a decent fella? Folks say it was built during the Mexican War. What kinds of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians. این دژ مال یه سری Maybe they got سربازایی tired of بود. being soldiers and went دارن looking با for سرخ gold. پوستا به You جنگ know how می‌رسن. things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. برای چی Like می‌خوای I بری said, you پیش ain't این gonna دژ؟ find دنبال many یه folk دوست around میگردن. those parts these یه دوست days. قدیمی. Those you do find are about as sociable as an old serena back to you. آدمایی که اونجا آدمای خوشمشربی نیستن. Well, he ain't been friends for a long time. چرا این اسبش بد قلقه انگار. بایستی که این شیفت رو خیلی چند بار بزنید تا این بره. مارشال منو استخدام کرده لی جانسون. That's right. جایی که میبینم زیاد جالب نیست و احتمال زیاد کاتش کنم. خورشید پشتش به ما هست. Nope. I'm just chewing the آیا dog. پر حرفی That's نیستی؟ how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you better off not knowing. But you don't look much like no Blackwater fella. شبیه مردم بلک واتر نیستی. If چون I'm being اینطور نیست. honest, I don't care much for those highfalutin big city types. Not much at all.
Blackwater ain't much of a city. More of a town with delusions, but no, me neither. Damn coyotes! What a waste of good meat. Not far now, Mr. Marston. The fort's یکم just over this تندتر hill. برو آقا، انقدر گشاده. مثل اینکه رسیدیم دژ مرسر. Listen, mister. Who's there? This here's what's left of Fort Mercer. این چیزی که از قلعه مرسر باقی مونده. یه بان رفتن اون تو. This is where we part ways, friend. اینجا راهمون از هم You جدا have میشه. yourself a good time. اوکی. مثلا اونم گرافیکمون در چه حدیه؟ نه همه چی اولترا. Approach Fort Mercer. بریم ببینیم اینجا فورت مرسرمون چه خبره. اومدیم بیل ویلیامسون رو ببینیم دیگه. بیل Bill, I've come for you. اومدم دنبال تو. Bill Williamson. همین الان بیا بیرون. Right now. اگه داستان ردد 2 رو دنبال کرده باشی اینا خیلی واسه جاز داره. اینجا برو جان، مجبورم نکن بکشم. اینا هم دیگه رو میشناسن دیگه. قبلا هم دیگه رفیق بودن. لازم نیست کسی رو بکشی. بیل فکر کردی من دیروز دنیا بودم. That ain't fair, Bill. درست نیست بیل. You were as my brother. تو برادر من بود. برادر میخواد نجاتش بده. Do I look like I need saving? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. You never tried to save me before. You only seemed to save yourself. فقط خودتو نجات دادی. Bill, I implore you think about this. بهش فکر کن. You implore me? You implore تو me? التماس میکنی به من؟ You always were one for fancy words. شاید عوض شده دی. Well, things are different now, John. Now I'm in charge. الان من No رئیسم. more Dutch خبر از داچ نیست. and no more you. من تو. Implored. I implores you to go back and tell them التماس میکنم که برگردی و بهشون someone بگی just a little bit more که دفعه بعد یه آدم جذاب‌تر بفرستم. Well, Poor John. آخه برسی اینجا 7 تیر میکشی انگار. رگاش کوتاه بلنده. الان چه بلایی سرش میاد دقیقا؟ این کیه؟ یه خانومی اومده بالا سرش. خدا بده از این خانوما. دیگه این جسد به چه دردت میخوره؟ عجب. دوستای جدید مشکلات قدیمی. مثل اینکه آوردنش یه جا اینجا درمانش کردن. ای بابا. Well, you're alive. زنده ای. so it would seem. So, how do you... فعلا که اینطوره. حالا I don't know the چطوره؟ polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? چیکار کردی؟ یه کار احمقانه. something stupid. Well, you'll be okay. Once Oh, you Mish. didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. $15 آب خورده I'm واسش. sorry, madam. She left me there ببخشیدم. to die. Did you want to die? با میذاشتی I mean, was that بمیره. it?
Was that why you went straight هدفت after این Fort بود؟ Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? برای همین رفتی دم اون دژ و بدترین گنگستر منطقه درگیر شدی؟ Miss Bonnie McFarlane. خانم مکفرلین. Oh, you may be right, Miss McFarlane. همدیگه رو معرفی کردم به همدیگه. So what were you doing? چیکار میکردی؟ Trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. میخواسته به ویلیامسون یه فرصتی بده. Long time ago. Well, what was he like? چطور آدمی بود؟ Just like احمق. you. مثل تو. Thank you, miss. کلاهش رو گیوم کرد. I have. عجب خانومی. And what will you do now? الان خواهد چیکار کنی؟ Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. Oh my god. And thank you. یکم به من for کمک saving my کن life میگه. for me. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. اوکی. خانم من نجاتمون داد. بانی اسمش. میسیز بانی. بس بمونم. خب بگه که از ما خواست که بریم کمکش کنیم. بذار بریم با کجا بریم. روی مپ زده کجا. با بریم اینجا. اوکی. همچی منطقه توی ردد یک نداشتیم. مثل اونم اپو. آره این اوایلش کنم الان تازه اینجا یکم شلوغ‌تر شده. مارستون میبینم که برگشتی به سرزمین زنده ها. گفتم دیگه باید بیام این $15 رو پس بدم دیگه. منم نیاز به کمک دارم انگار که یه سری کارا داره با همون. ما اینجاییم که کار کنیم. اونم با شما. وی رو باید بزن. این دفتر سرکارگر یکی اینجا فکر کنم مال کلانتره دیگه. یکی اینجا آدمای خطرناک رو میگیرن. یکی نه آقا اتاق خودم بهتره. یالا کجا بریم آقا. اینجا یه دونه جنرال استور هست. میتونی اینجا چیزهای مختلف رو بخری. حالا از رایی ندیده بودم. چطوری؟ I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. Yes, Sabla. Now, where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. مثبت 55 چه کشوری داره به ما زمین. اوکی بریم ببینیم آقا اینجا چه خبره. اینجا از ایستگاه قطار. دیگه من هم هر چیزی که گفتن دیگه اینجا ترجمه نمی کنم دیگه. زیرنویس هست دیگه. And bored. برو دیگه. And here we are back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaints from me, Miss McFarlane.
که Come on, this is the only chance you're gonna get to rest. الان با خانم استراحت کنیم. باید بریم خونه بانی خانم. آه همین چه کاری کردم. ای How بابا about a cold drink, Mr. Marston? خسته شدین یعنی. Getting shot then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you نیاز the به house استراحت and you دارم. can sit for a while. و البته بیاد خونه. ای بابا مخزنی به راهه. زن و بچه داریم. Mr. Marston, آقای remember مارستن. me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do? Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see Okay, just who's نگهبانی بدم. trespassing on Okay. our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Come on then, let's mount up and take a look around. رپیتر کاربین. ما بریم یکم اینجا نگهبانی بدیم مثل این که یه خبرهایی هست. بالاخره قرار وحشیه دیگه. Whoa there! Let's go. Keep your eyes open and try not to get yourself shot again. حواست داشتی دوباره تیر نخوره. ای بابا زبان تیزی هم داری. کجا باید بریم؟ Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. وقتی کسی کنارم احساس بهتری دارم. Well, with من your وقتی trigger اسلحه edge دارم and my احساس بهتری feminine دارم. intuition, we should make quite a team. کجا داریم میریم آقا؟ میتونی سریع‌تر بیای؟ Look, those damn rabbits are at the crops again. Get down and give me a hand, will you? خرگوشا من اینجا شیطانی. Get your rifle out. It's اسلحه about تو time داری. these little thieves met their maker. چه اینو بریم؟ Good shot. You got one. خرگوش کشی باید بکنم. Kill those little vermin. منو نزنی حالا. ببینم آقا کجا؟ خیلی خواهش میکنم تشکر میکنم. Let's get going. We've still got plenty of ground to cover. همه جای دیگه مونده. Giddy up! راه برو دیگه چرا If it's نمی‌ری؟ not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. اگه گاوا مسئول چی؟ آها اگه دزد گاوامونو ندزدن خرگوش مسئولاتمونو میدزدن. Become a lady of leisure. ای بابا Damn coyotes are back! کایوتی های لعنتی برگشتن. Kill him, Mr. Marston! Hurry! دید آیه چرا اینجا نه؟ ددایی هم داره با موسه بیلک موسه اون وسط That coyote won't be back! Shoot! قبلتی داره با اسمش کارشون میده. Nice shot! Well, این ددایی چجوری شارژ میشه؟ I just wish we'd saved all کایوتی the ها رو هم trees. زدیم. Let's go. I'll take you back همون to your روباه village. دیگه کایوتی چیه اسمش؟ معادل فارسیش تموم شد؟ You know, you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. ای بابا Here we are. رسیدیم. Thank you for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved خیلی your life. ممنون که کمک کردی آقای مارستون. یکم بخوابید صبح سریع شب شد آقا. دیر وقت به هوش اومدیم. یه تخت توی اتاق بخواب تا بازی ذخیره بشه. مگه آتو سیو نداری؟ آتو سیو
اگه بخوابی 6 ساعت بعد بیدار میشی. یه سری مهمات داریم توی اتاق. سطح اوه اینجا فکر کنم هانر داریم. آره هانر داریم 50 سال. یه دونه چیز دیگه هم داریم، فیمه. یه دونه هانر داریم، یه دونه فیم داریم. اوکی فکر کنم تا همینجا واسه این ویدیو کافی باشه. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردی و اگه که میخوای حمایتی بشه و این والکترو ادامه پیدا بکنه حتما این ویدیو رو لایک کنید و کامنت بذارید. خیلی ممنون میشم و تا ویدیوی بعدی فعلا بدرود.